امروز 18 محرم 1446 هجری قمریه و همچنان در ایام محرم الحرام هستیم، در روزهایی که حسمون، حالمون، رفتارمون باید بر مبنای سیره حسینی باشه، چرا که همه ماها در هر منصبی که باشیم، در هر مقامی باشیم، زیر بیرق حضرت امام حسین باید زندگی کنیم و روزگار بگذرونیم و از همه مهمتر اخلاق و رفتار کردارمون هم باید حسینی باشه. در کنار من جناب آقای میرنبی، دبیر کل بنیاد بین المللی مستشهدین عاشورا هستند. جناب آقای میرنبی خیلی خوش آمدین. درود بر شما، بفرمایید. باب دل را هست مفتاحی عظیم اوست، بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی ممنونم که این وقت رو در اختیارم گذاشتید. سلام میکنم خدمت شما بینندگان محترمتون. سوالی هست؟ خواهش میکنم بفرمایید در مورد این بنیاد اصلا کارش چیه، چطور کلمه بین المللی رو در مورد این بنیاد به کار بردید، دقیقاً روی کردش چیه، مخاطبه شما چه کسانی هستن، چند وقت این بنیاد شروع به کار کرده؟ این بنیاد بین المللی مستشهدین عاشورا ابتداً به عنوان کمپین مستشهدین عاشورا در سال 92 ریشه این کارم از مازندران شکل میگیره، پیرو به یک سری حرکات خبیثانه بعضی از کشورهای عربی برای ثبت روز عاشورا به عنوان سومین عید مسلمان ها. مستحضر هستین عید فطر و عید قربان در تقویم رسمی سازمان ملل به عنوان اعیاد مسلمان ها ثبت رسمیه، یعنی در این دو روز حتی سازمان ملل متحد هم در این دو روز تعطیله. بعضی شیطنت هایی صورت گرفته حوزه بین الملل مبنی بر اینکه این روز جشنه و باید عید ثبت بشه. ما سال 92 با همکاری دفتر نمایندگی مقام معظم رهبری حضرت آیت الله طبرسی مرحوم طبرسی واقعا جا داره که اینجا روحشون شاد این کار رو استارت زدیم از مازندران و تونستیم در سطح ملی خب فعالیت‌های گسترده‌ای رو انجام بدیم که یک کمپینی به نام مستشهدین عاشورا شکل گرفت. این کمپین میشه گفت کمپینی بود که الان بزرگترین کمپین شیعی جهان بود. بودن 7 میلیون امضا جمع کردیم در محکومیت این عمل خبیثانه و درخواستی رو به دبیر کل وقت سازمان ملل دادیم که این روز به عنوان یک جنایت جنگی به ثبت برسه. این روزی بودی که همه قواعد بین الملل نقض شده، قواعدی که الان ما در جامعه ملل داریم نقض شده. این کمپین شکل گرفت و الحمدلله در سال 95 هم تا این 7 میلیون امضا تحویل نماینده سازمان ملل شد در ایران. همون سال 95 بله. در حال حاضر ما به عنوان تنها مجموعه شیعی هستیم که در جهان دارای کرسی مقام مشورتی در سازمان ملل متحد هستیم. یعنی در حوزه مقابله با شیعه هراسی داریم تو حوزه بین الملل کار میکنیم و پیام مظلومیت آقا امام حسین رو در تلاشیم که برسونیم به گوش همه. دقیقاً رویکرد اصلی شما، یعنی الان یک نفر بخواد وارد این کارزار بشه و میخواد با این بنیاد بیشتر ارتباط برقرار بکنه و یا بیشتر بشناسه، دقیقاً چی کار باید بکنه؟ شما فکر کنید من بعد از اینکه شنیدم مثلا همچین بنیاد بین المللی هست علاقه‌مندم که وارد بشم، چی کار باید بکنم؟ آیا نهاد خاصی، آیا سایتیه که من بخوام اونجا بیام و یا اسمی رو ثبت بکنم؟ چه کاری از دست من برمیاد؟ ما در بنیاد دو روش برای همکاری در نظر گرفتیم. یک که همون کمپین بوده که ثبت امضا میکردن در سایت ashura.org. بله. سایت رسمی بنیاد بین المللی. یعنی در واقع این بنیاد رو به رسمیت میشناسیم. بله. ما با امضا ما با اون امضا هدف اون کارمون که بحث ثبت روز عاشورا هستش رو ذیل اون تو ما رو دوستان امضا میزنن که ما جزو افرادی هستیم که خواستار این اتفاق هستیم. بعد در مرحله بعد ما جذب داوطلب داریم از سراسر جهان. این دوستانی که تمایل دارن تو حوزه‌های مختلف فرهنگی بین الملل، بحث رسانه یا مباحث دیگری که حالا در سایت ما هست همکاری داشته باشن با بنیاد، میتونن همون به سایت ashura.org مراجعه کنند و در بخش داوطلبان ثبت نام کنند و محوری که تمایل دارن با ما همکاری داشته باشن و انتخاب کنن. چی هست این محورها؟ میتونه چند تا نام ببرید؟ مثلا ما تو حوزه فرهنگی نیاز به کمک داریم، یاری دوستان داریم، تو حوزه اجتماعی، رو حوزه حالا بعضا به همین بپردازید. بله. تو حوزه بین الملل، تو حوزه‌های مختلف، حالا تو حدوداً 20 محور فعالیت در نظر گرفتیم. دوستانی که تمایل دارن میتونن تو این 20 محور جذب بشن و ما از این دوستانی که حالا جذب میشن و لبیک میگن
درخواست کمک ما رو بتونیم استفاده کنیم. یعنی مثلا در مورد حوزه اجتماعیش میتونید یکی دو تا مثال بزنید، چیزی اگر تو ذهنتون هست ممنون میشم. یا فرهنگی، بنیاد بین‌المللی مستشهدین عاشورا گفتم قبلش کمپین بود که از سال 95 بعد از اجلاسی رو در برج میلاد داشتیم به بنیاد یعنی یک ساختار جدیدی رو تشکیل دادیم به نام بنیاد بین‌المللی مستشهدین. چندین مجموعه داره. یک خبرگزاری عاشوراست که تو حوزه رسانه کار میکنه، یعنی پایگاه خبری عاشورا که ashuranews.ir آدرسشه، به 3 زبان فارسی، عربی، انگلیسی تولید خبر میکنه. فصلنامه معراج هست که اینم فصلنامه پژوهشیه، تو حوزه اعتقادی شیعه داره کار میکنه. بله. و الان بحث انتشارات ما راه اندازی کردیم که بحث چاپ کتاب یا مواردی که حالا تو حوزه عاشورا و آقای امام حسین هستش رو بتونیم حمایت کنیم. در حوزه‌های مختلفی داریم فعالیت میکنیم. مثلا ما تو قرارگاه مطالبه گریمون 2 تا قرارگاه مطالبه گری داریم. تو حوزه جهادی ورود کردیم، قرارگاه شهید سلیمانی، قرارگاه شهید میرنبی. تو حوزه‌های مختلف سعی کردیم به عنوان یک قول معروف میشه گفت، حالا کلمش مدل فارسیش نمیدونم، هولدینگ حمایت کنندگی یا فرهنگی هست. آره. تو حوزه‌های مختلف داریم کار میکنیم. خیلی عالی، بسیار متشکرم. واقعا برای من خیلی جذاب بود داشتن همچین بنیاد بین‌المللی که خب این هم مخاطب داره، 7 میلیون نفر از خیلی از کشورهای اروپایی، حتی جمعیتش هم بیشتره. اما جالبه که فقط این اعضای داوطلب، ما الان این 7 میلیون نفر به غیر از این 7 میلیون نفر همونطور که خدمتتون گفتم اعضای داوطلبمون 37000 نفرن که خیلیشون هم از کشورهای دیگه هستن، یعنی الزاما در ایران نیستن. و خاستگاهش هم فرمودید در استان مازندران بوده. شروع کار و استارت این کار از استان مازندران، دفتر آیت الله مرحوم آیت الله طبرسی بوده که ما یکی از نخبگان و دوستانی که تو این حوزه تاثیرگذار بودن این طرح حالا قرار شد اجرا بشه و در اونجا استارت زدیم کارو شروع کردیم. و در طول سال فعالیت میکنید؟ بله. یه بنیاد رسمی به محرم و صفر نمیتونه باشه. یه بنیاد رسمی بین‌المللیه که دارای کرسی مقام مشورتیه و به عنوان تنها مجموعه شیعی جهان هستیم که کرسی داریم. یعنی حوزه تخصصیمون هم مقابله با اسلام هراسی و شیعه هراسی است. یک کاریه که داره غرب انجام میده و شما در مقابل اون دارید این کار انجام میدید که اون بحث اسلام هراسی که وجود داره کاملا از من. خیلی ممنونم، سپاسگزارم از لطفتون، خیلی جذاب بود. انشالله که بتونیم دوباره با پیشرفت هایی که این بنیاد میکنه دوباره شما رو دعوت میکنیم و از پیشرفت ها چه در حوزه های اجتماعی، چه در حوزه های فرهنگی، چه در حوزه های سیاسی برای من و بینندگان عزیزمون گفتگو بکنید. آقای میرنبی خیلی متشکرم از شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. بینندگان عزیز محترم با ما همراه باشید، ما تصاویر رو میبینیم و برمیگردیم با شما دوستان عزیز و گرامی برنامه سواحی رو ادامه خواهیم داد.